سلام حنیفه علیزاده عزیز، بازم سلام مگم و بازم خوش آمدید مگم در بخش سوم برنامه و یا پایانی برنامه ما از پلتفرم نقشینه و گفتگو با هنرمندا هست و تشکر که وقت دادیم و بازم در خدمت شما باشیم و گپ بزنیم. سلام محسن جان، تشکر از شما و خواهش میکنم. دیگه امیدوارم خسته نشده باشین و امروز هم بیشتر بخش سوم معمولا بیشتر تحلیل و نظریات و درباره اوضاع هنر یا کلیات هنر معاصر در افغانستان رو پردازیم که نظریات هنرمند چون در بخش اول بیوگرافی بود، بخش دوم روی کارهایشان گپ زدیم و بخش سوم معمولا میپرسیم که نظر هنرمند درباره تمامی یا کلیت هنر چطور هست، چه رقم است. ولی از جدا از اون مسائل خیلی کلیشه‌ای از شما سوال کنم به عنوان سوال اول، خیلی ژورنالیستی، که کارهای شما رو که بررسی میکردیم، کارهایی کرده بودین، مجموعه‌ای که داشتین، در تمام مجموعه کدام مجموعه یا کار برای خود شما خاصتر یا بهتر بود؟ یعنی به لحاظ تجربی، به لحاظ مفهوم، به لحاظ معنا یا هر کدوم. معمولا شاید اگه سوال نکنیم که چه سوالی هست که کل کارها از خلق هنرمند است دیگه. بعضی کارها هست که جریانش خاصه، بعضی مفهومش خاصه، یک ارتباط نسبتا متفاوت دیگه کارها داره آدم. برای شما کدام از کارهای شما از دیگر کارهایتان کم خاصتر، خوبتر، بهتر بود؟ خودتان گفتین یک سوال کلیشه‌ای ولی در واقع سوال مشکلی هست. در بین کارا در قسمت دوم صحبت ما صحبت کردیم روی ازی که مثلا سلسله من دختری که یاد گرفتم شامل چند کار است و ای که الهام اصلیشان از خودم و سرگذشت خودم میآیند. به اون لحاظ من هیچگاه اینا رو جدا نمی کنم و در بخش ای که کدام کار خاص هست، شیوه خلق کارهای من در کل شیوه ثابتی هست. به این لحاظ که من ایده ها قبل از ای که خودم اینا را چیدمانشان را جور بکنم، یک نوع تصور خاص، یک چیدمان خاص در ذهن خود دارم و حتی قبل از ای که شروع بکنم اینا را روی کاغذ یا استوری بورد یا چیزی داشته باشم، من فقط لیست میکنم، لیست چیزایی که باید تهیه بکنم و بدون از ای که آمادگی خاصی بگیرم من مستقیم روی شوتینگ فاینال میرم. یک نمیدونم سبک کاری بگویم یا و خط که اینها رو به هم متصل میکنه، خط متصل تمام از اینا دوباره زیسته های خود من هست و چشم دیدهای خود من که اینا رو تلاش میکنم عام بسازم. این کارها به اون لحاظ من اینا رو نمیتونم واقعا بگویم که کدامش برتر هست کدامش بهتر هست. اینا باز خلق شده ها یا روایت زیسته ها هستن هر کدامشون و روایت ها رو من نمیتونم بگویم کدامش واقعی تر است کدامش واقعی تر نیست. چیزایی هستن من در مورد داستان های پشت سر تمام از اینا داستان های واقعی هستن، چیزی رو که من درک کردم، احساس من قبل از خلق شدن از اینا و بعد از خلق شدنشون وقتی که من به این کارها نگاه میکنم دوباره اینا واقعی هستن. سلسله من دختری که یاد گرفتم، سلسله رمزگشایی سکوت، سلسله‌ای که همراه تگ های قیمت هست روی پوست بدن انسان، تمام از اینا برای من اهمیت برابر دارن، یعنی به یک چشم اینا نگاه میکنم. ولی اگر به اساس مسیر هنری که کدامشان بیشتر مثلا باعث شدن که من تجربه هنری جدیدتری را تجربه داشته باشم، من میتونم از بمیر تا زنده بمانی، یک سلسله 3 عکسی هست، میتونم از این کار یاد بکنم. کاری هست که تمام موضوعاتی را که من روش صحبت کردم و صحبت میکنم تمام از اینا رو دوباره باز خلق میکنم. اثرهای 3 تا عکسی هستن که در مورد هویت صحبت میکنن و هویتی که جدایی ناپذیر است از هم دیگه. دوباره موضوع تبعیضات مضاعف را همزمان انعکاس میدن. و یک چیز دیگه که جالب بود، میخواستم از شما این پرسان کنم که
من از خیلی سالها از هنرمندا جدا از برنامه دغدغه خود من بود که از دوستا وقتی صحبت میکنیم موضوع مجموعه وار هست، یعنی چی نقاش چی عکاس. حالا شما تک عکسی هم دارین، تک کار هم دارین و بعضی نقاشا یا هنرمندا تک کار داره، یک دونه کار داره. باز از یک طرف کار شما مجموعه هم هست یا مجموعه‌ای که مثلا گفتیم من دختری هستم که آموختم یا یاد گرفتم، داخل او مجموعه هر کدامش یک کار هست، یعنی عنوانهای مختلف باز داره. باز چرا مجموعه، یعنی تفاوت تک کار با مجموعه برای خود شما چه رقم است؟ چه دیگه مجموعه شما کلش شامل مجموعه میشه و تک کار بعضی عکاسا عادت دارن یک تا عکس میگیرن دیگه مجموعه نیستن. برای شما چی معنی چطوری هست تجربه مجموعه با تک کار تک عکس چه رقم هست؟ من اینا رو در واقع چون عکس های معنوی سلسله هایی که هست، من اینا رو تماما مربوط کتاب زندگی خودم در نظر میگیرم و هر کدام از این مجموعه ها یک فصل هستن و در هر فصل چندین تا عنوان هست و هر عنوان موضوع خاص خود رو داره. بعد ای که گاهی فکر کردین که چرا از خودش سوال کردین که یک کار مثلا فاصله میان ما یک کار بود یا مثلا مونالیزا یک کار بود و با تنهایی خود همون حرف تمامی، یا مثلا من و بودا که بود، چشمهای من و بودا که بود، بله. اینا با وجود که یک تا بود، مجموعه سلسله نبود، ولی همون کلان داستان گپ داشت برای خود. هیچ گاهی فکر کردین که یک کار میشه گپی کلان زیادی زد ولی در یک مجموعه سلسله دار ممکنه یک گپ زده شود؟ میتونم بگویم خلاصه که من هر کاری را که رویش فکر کردم، مهمترین بخش ای بوده که من بتونم برای مخاطب سوال خلق بکنم در مورد هویت من، این که من کی هستم و مخاطب را درگیر بسازم با این موضوعی که خودم درگیر هستم، زیسته های خودم را عام بسازم و تجربه های مشترکی را که دیگرها هم میتونن داشته باشن بتونن در تجربه من پیدا بکنن. و به او خاطر بسیاری از عنوان هایی که انتخاب شدن بر اساس کار، بسیار آمدانه عنوان هایی انتخاب شدن که خود عنوان اضافه بکنه روی موضوعی را اضافه بکنه به چیزی که عکس انعکاس میده. بعد به اون لحاظ خود عنوان چطور انتخاب میکنین؟ یعنی قبل از او اول دنبال عنوان مورین که عنوان هست یا او دغدغه مطابق هم عنوان مثلا یک رابطه با او ایجاد میکنه یا مثلا یا کانسپت یا مفهوم به عنوان میخوره؟ چطور دنبال عنوان انتخاب میکنین؟ بعضیا هستن در افغانستان کار کردن عنوانش کلا انگلیسی هست و این انگلیسی بودن مثلا برای من بعضی وقت سخت بود که من چطور در زبان فارسی که ما برای تولید در افغانستان شده، هنرمند از افغانستان هست، مخاطب افغانستان هست، و چطور میته اول انگلیسی باید داشته باشیم عنوان بعد دور بین در فارسی. برای من سوال میشه که خود شما چه رقم اول همین پروسه عنوان جور کردن چه رقم برای شما است؟ در زمانی که من در VCD درس میخواندم، تنها چیزی را که از او زمان هنوز هم نگه داشتم، من یک سیستم کاری من ساختن مایند مپ هست. یک نقشه جور میکنم. فکر کلی مثلا در نظر بگیریم هویت واژه اصلی هست در کارهای من. تمام چیزهایی که در ذهنم میان در رابطه با هویت من اینا رو نوشته میکنم. یعنی که تلاش میکنم یک تصویر، یک نقشه خلق بکنم از تمام این مسیرهایی که واژه هایی که در ذهن من هستن، تمام از اینا رو و بعد از با رنگ های مختلفی که خودم میخوایم با این رنگ ها این واژه ها رو حلقه میکنم دورشان. خب این واژه ها مربوط این چیز میشه، این واژه ها و عنوان ها، به خاطر که تمام این کارها از این واژه ها میان، واژه هایی هستن که در ذهن من هستن، در دل من هستن اینا، و تمام از اینا رو که جمع‌بندی میکنم، ترکیب خیلیشون عنوان رو خود به خود خلق میکنم. بعد فارسی و انگلیسی شما برخوردین جای دیگه ایم که مثلا اگر مخاطب فارسی زبان با او این سوال خلق شود که حالا ممکن در دانشگاه یا شاگردای شما حتی این سوال کرده که عنوان در انگلیسی هست و بعد چطور در فارسی او رو میتونیم ایجاد بکنیم، یا فقط مفهوم مهمه در اونجا دیگه عنوان دیگه چی رو میرسانه مهم برای است؟ من مفهوم مهم است. خب اینجا یک قسمتش خود مسیری هم هست که ما رفتم، مسیر کارهایی که در دوران دانشگاه خلق شدن. ما در دانشگاهی بودیم که
انگلیسی استفاده میشد. کارهایی را که کار میکردیم انگلیسی روش صحبت میشد، تحقیقی را که انجام میدادیم انگلیسی بود. و در اونجا با وجودی که مایند مپ بود، خود انیمی مایند مپ هم انگلیسی بود و ناخواسته یا مثلا طبیعتا عنوانی که در نهایت جور میکنیم انگلیسی هست. و بعد از اون سلسله کارهایی که در افغانستان مجبور کردم، عنوانهایشان مایند مپش فارسی بوده و عنوان اولی فارسی بوده. و در اینجا میتونم بگم که مثلا در سلسله رمزگشایی سکوت برای ما آسان نبوده، این موضوعات خیلی عام میره که در فارسی بوده، موضوعاتی که میخواستم رویشان صحبت بکنم. مثلا یک از کارهایم است با عنوان دختر مال مردم است. یک جمله هست در افغانستان زیاد عام است، همه میشنون، هر روز عادت داریم، ولی اینمی جمله را بیایم به انگلیسی ترجمه بکنیم، به خاطر که ترجمه واژه به واژه اون موضوعی را با اون بار معنایی که در افغانستان هست او را نمیتونست برسانه. پس در این قسمت خیلی مشکل بود بریم. و برعکسش کریم رول که در پاکستان عنوان گذاری شده، در پاکستان خلق شده، کریم رول را من هنوز هم به فارسی ترجمه نکردم. و در اینجا البته من در قسمت اول صحبت گفتم که مثلا من برای خلق کارها ایده در ذهن من هست و برای ایده ها من مستقیم میرم فقط لیستی را که جور میکنم در اونجا، ولی این مایند مپ یا نقشه ای را که دارم اینا جدا از زمانی هستن که من دنبال شوتینگ میرم. مثلا تمام این موضوعات خیلی وقتا برام پیش آمده که مثلا در اتوبوس هستم یا مثلا در سر کار هستم، یک جمله ای میاد در ذهنم، این جمله چه چیزی را مثلا در من بیدار میکنه، چه ذهنیتی را بر من خلق میکنه، برداشت من چی هست و شروع میکنم به ربط دادن به اینا که اینا دیگه به چه چیزهایی در فرهنگ ما، در زیسته های ما ربط داره. و خود به خودی مثلا ذهن جایی هست که هیچ محدودیتی در اون نیست و افکار میرن یک دفعه که ذهن درگیر شوه. یعنی خیلی وقت ما کنترلی نداریم. و من تنها ایره میتونم بگم که یک نکته مثبت هست که تمام از اینا رو من عادت دارم نوت میکنم. و اینمی کتابچه ای که مثلا از طفولیت من یادم هست که همیشه یک کتابچه در کیف من بوده، هنوز هم با نسل جدید من کار میکنم در دانشگاه. خیلی وقتا به شوخی بسیار وقتا همکارا میگه که خب وقتی که لپتاپت پیش دست دوباره چرا نوت میکنی؟ و اینمی نوت کردن چیزهایی که در ذهن من هست، من بسیار سنتی هستم، در این قسمت کمک میکنه و واژه های دیگر، یا مثلا کمک میکنه که من برگشت داشته باشم به زیسته های کودکی، نوجوانی، جوانی. بعض وقتا حالا خودم چون خب نقاش هستم تجربه شده که یک ایده یا مفهوم میه و همون جریانی که گفته تا خلقشه یک جریان داره، یا تحقیق یا مایند مپ یا درست کردن اینا. چقدر اتفاق افتاده که از مفهوم تا اجرا تغییر کرده باشه چیزی که میخواستین شما، یا با اون ایده اولیه‌ای که در ذهن شما بود و بارها چند بار مثلا ممکن او ایده در قالب کاری که میخواستید در نهایت نیامده یا نشده، یعنی تغییر کرده از ایده اول تا اجرا برای شما؟ تغییر نکرده. من سلسله هایی بوده که شوتینگ از اینا رو انجام دادیم، عکس هایشو چیزی که در ذهن ما بوده، در واقعیت او مثلا قدرت را نداشتن، یا مثلا اون چیزی که من میخواستم و تصور میکردم اون چیز نبوده، اونا رو من مستقیم دیلیتشون کردم و هیچگاهی نشان ندادیم. و عکس هایی بودن که خیلی بهتر از چیزی که تصور کرده بودم در آمدن. و یک چیز دیگه هم که خیلی برای من جالب بود، هرچند صحبت قبلی وقتی روی مجموعه گپ میزدیم تا جای را یادآوری کردین، ولی باز هم وقتی دوباره کارهای شما رو دیدم اینا که کار شما اکثر جز چند مجموعه، 2 مجموعه آخر کلا سیاه‌سفید هست و تا جای را شما هم یک یاد کردین به یک نسبتا ربط میتین به گذشته و خاطره یا تصویری که از کودکی یا دوران خورد، تصویر سیاه‌سفید رقم مفهوم یا صاف نبوده، یک بخشی بود. ولی برای من سوال بود که چرا با وجودی که فرهنگ افغانستان مخصوصا فرهنگ ما هزارها در افغانستان پر از رنگ است، جامعه رنگی هست و مخصوصا در جای جغرافیایی زندگی میکردیم که ما خودم لذت میبردم از تنوع رنگی در خود دشت برچی و تمام اینا با وجود خاکالود فضای مثلا کابل،
چرا سیاه‌سفید برای شما مثلا جدا از اون مفهومی که گفتیم داستانی گفتیم، چرا سیاه‌سفید میخواستین به تصویر بکشین؟ مثلا خشونت، مسائل زن، بدن، همه این موضوع چرا سیاه‌سفید هست؟ دو تا موضوع هست. یک موضوع اولی، دنیای افغانستان بسیار رنگارنگ هست. فرهنگ ما فرهنگ بسیار رنگارنگی هست، در واقع فرهنگ بصری که ما داریم. اما زندگی برای زنان افغانستان خصوصا در 50 سال آخر هیچگاهی رنگی نبوده، غیر از ظاهرش که رنگی بوده و درونش رنگی نبوده به نظر من. اما خیلی های ما حسرت هایی را در دل داریم که فقط حسرت ماندن و این حسرت ها به نحوی تبدیل میشن به آرزوهایی که میخوایم به اونا برسیم و آرزوها سفید هستن و گذشته ها، یعنی افسوس هایی که در دل ما موندن، چیزهایی که هیچگاهی نتونستیم به اونا برسیم. مثال بسیار ساده ایش را میگم، تمام دخترایی که همسن ما هستن مثلا در کشوری مثل افغانستان بزرگ شدن و بعدها ما که آمدیم در مهاجر کشورهای دیگر شدیم، در بحث های بسیار ساده بگوییم ما در ورزش خیلی زیاد محدود بودیم. خیلی کم پیدا میشن آدم هایی که همسن ما مثلا در دهه سوم زندگی باشن و تسلط خاصی روی یک از ورزش ها داشته باشن. در بخش مثلا میتونم بگم که دوچرخه سواری موضوع خیلی عادی هست، ولی مثلا برای ماها بعد از اینکه از افغانستان بیرون میشیم دغدغه‌ای میشه که من بایسیکل سواری رو باید یاد بگیرم. رانندگی موضوع خیلی ساده است، یکی از ضروریات زندگی است واقعا، ولی موضوعی هست که در افغانستان قدر عادی شده که حتی ما با اونو فکر نمی‌کنیم. در کنارش مثلا شنا موضوع خیلی عادی هست، اما ما هیچگاهی این فرصت را نداشتیم و اینا تبدیل میشن به افسوس هایی که میمونن. نقطه های سیاهی هستن که در زندگی ما ماندن تمامشان. یکی اینا هست، یعنی کانترست بین چیزهایی که ما میخواستیم انجام بدیم، محدودیت ها باعث شده که ما نتونیم به آرزوها برسیم و آرزوهایی که هنوز هم در دل ما هستن و ما میخوایم اینا را به اونا برسیم. بخش دومش زیبایی شناسی هنری هست. از نظر زیبایی شناسی خب تمام از این عکس ها رنگی گرفته میشن، ولی خب از نظر بصری وقتی که این عکس ها خلق میشن من فکر میکنم که سیاه و سفید تاثیرش بیشتر هست روی بیننده، به خاطری که هر چقدر رنگ زیاد باشه در اونجا، در عکس های من مشخصا، خب عکس هایی که خلق شدن تا حالا شاید سلسله هایی بیاین که بعداً رنگی باشن، ولی در اینمی سلسله هایی که در موردشون صحبت شده اختصاصاً وجود رنگ ها باعث می شده که چشم بیشتر سیر بکنه به نحوی که موضوع اصلی کم رنگ تر شود، ولی محدود کردن رنگ ها باعث میشه که سوژه اصلی برجسته تر شود. یعنی برجسته تر شدن باعث میشه که راحت تر بیننده همراه کارها ارتباط برقرار بکنه. یعنی پس گفتین که خود شما که اول اینا رنگی گرفته شده، یعنی در اول حتی سیاه‌سفید گرفته نشده اینا، پس سیاه‌سفید گرفته نشده، جریانی همو پست پرودکشن یا جریان پروسسی که ایجاد کردن خلق کلش کار شده. پس بعد امتحان کردن رنگی که مثلا خود همین جدا از موضوع مفهومی که در کارهای آخر شما بود رنگی هست که نقشه و همو مسیر کاخها بود، فکر کنم مجموعه که درباره نقشه او سلسله 2025 بله رنگی هستن، ولی اونا کلاژ هستن بیشتر. قدیمی ها را مثلا حتی یعنی امتحان کردین شما، یا مثلا جدا از که برای تاثیرگذاری بیننده یا بلاز هنری قوی قدرت داشته باشه، خود شما نمایش یا دیدن یا اینا کردین که بتونین امور رنگ نمایش بدین یا نه هیچ وقت؟ یک سلسله هست، سلسله تخفیف بزرگ ما، هم ورژن رنگیش را من دارم که به نمایش گذاشتم و هم ورژن سیاه‌سفیدیش را. تاثیرگذاری او سلسله مشابه هست، ولی سلسله های دیگر را بله من فولدرهای تمام این کارها را فولدرهای تیفشان، ورژن تیف تمام از این عکس ها رنگی هست و قبل از اینکه اینا پرینت شون ورژن جی پی نهاییشون سیاه‌سفید میشن، به خاطری که فکر میکنم سیاه‌سفید برجسته تر هست. یعنی
چون بهتر این صحبت میکنن. سوالی چی هم میه، بعض وقتا ما بعضی عکاسا مثلا با نصیر ترکمنی که عکسای مستند هست ولی سیاه‌سفید هست و بعضی عکاسای دیگه هم سیاه‌سفید میگرفت، باز اول رنگی میگرفت بعد سیاه‌سفید تبدیل میکرد، باز بعد بعضی عکاسا مستقیم سیاه‌سفید میگرفت. باز تحلیل اینا این بود که مثلا کسی که اول سیاه‌سفید میگیره جدا از مفهوم خود همون قدرت عکس گرفتن، دید، توانایی یا همون قدرت شناخت از کامرا یا شناخت مسائل بصری در عکاسی رو میدانن. و باز برای من سوال شد که چطور بعضی هنرمندای عکاسا اول رو حتی جدا از شما مفهومی هست، یعنی پشتش مفهومه، کار معاصر میشه، نگاهی نو میشه، ولی مستندام حتی عکسی رنگه میگیرن بعد او رو تبدیل به سیاه‌سفید میکنن، ولی اما اول در قدم شات اول با سیاه‌سفید نمیتونن بگیرن. بازی سوال خلق میشه که آیا مسئله توانایی هم هست یا مسئله صرف مفهومه که شما میخواست مفهوم اینجا بگذارن. در بخش کارهای هنری برای من مفهوم حرف اول را میزنم. بعد خود مفهوم عکاس چه رقمه؟ یعنی وقتی ما عکاس میگیم خب صرف هنرمند یا ما عکاس دیگه با کامرا سر کار داره، درگیر با کامرا و از کلش هم ماشین کامرا اینایا. و وقتی بیرون من شما کلا فیگور یا بدن یا موجودات بیرون عکس میگیرین، برای شما به عنوان عکاس یعنی معنی عکاس دیگه تغییر میکنه یا نه؟ یعنی تبدیل میشین به یک چیزی، یک لایه اضافه برای از او میمونین یا نه هنوزم عکاس هستین که فقط سوژه های شما فرق میکنه بیرونی از آبژه بیرونی از دیگه است، ولی کامرا هست، این از چارچوبی عکاس بیرون میشین. برای شما هم معنیش تغییر کرده و میکنه؟ خب در این قسمت من فکر میکنم که خود واژه عکاس خیلی زیاد مطمئن نیستم اگر بتونه استفاده شود روی یک واژه خیلی عام هست، حالت فاعلی داره. عکاس کسی هست که خودش عکس را خلق میکنه، ولی در بسیاری جاها کسی که کلیک میکنه اتفاقا تا عکس گرفته شود. ولی در عکس های من در خیلی هایشان من خودم کسی نیستم که کلیک میکنم، من خودم روبروی کامرا هستم. حتی مثلا یک شاتر در دست من نیست که من خودم کلیک کنم تا عکس گرفته شود. پس در این قسمت برای من مفهوم اهمیتش بیشتر از هر چیز دیگه هست. و مثلا در این قسمت من تجربه کارهای فوتوژورنالیستیکی ندارم، اینکه مثلا سفر کرده باشم به قصد از اینکه یک مستندی بسازم، یک داستانی از چیزی بسازم. در اون قسمت موضوعی که در لحظه عکس گرفته شود تا خبری نشر شود، تا یک مستند از زندگی یا از یک موضوع خاصی نشر شود، اون نیست. موضوع عکس های من خودم هستم و ذهنیت خودم چطوری من میتونم ذهنیت خود رو برای مخاطب بازگو بکنم و سوال خلق شود تا سوالی خلق شود در ذهن مخاطب. بس در اون قسمت من مطمئن نیستم اگر که ای شیوه کاری من خیلی هماهنگ باشه و نمیتونم مثلا گنجانده شود در این ترم دایره خود عکاس و اینکه عکاس سیاه‌سفید کار میکنه چطور کار میکنه، به خاطر که من سیستم کاری خود را دارم و عکاسی یعنی کامرا یک وسیله هست برای من، یک وسیله ای که من بتونم اونم تصویری را که در ذهن من هست او را باز خلق بکنم همراهش. مثل یعنی کاربرد یک بورس برای شما، بورس نقاشی یا کاربرد یک قلم برای کسی که نوشته میکنه، برای من فقط اونم نقش را داره. چیز دیگه ای که در ذهنم گشت و هرچند تا جای رو باز هم در بحث‌های گذشته صحبت کردیم، در تمام مجموعه ها، تمام کارهای شما چقدر موضوعیت کار یا همون مفهوم کار از خود تجربه شخصی شما میامده بیرون؟ یعنی چقدر اونا نبوده برای از که یک کلیشه‌ای باشه که موضوع خشونت از افغانستان باید بیرون شه برای جهان دیده شه و همون موضوعات زن بودن، موضوعات خشونت، اینا یک چیز کلیشه‌ای همیشه که غرب ببینه اوره. یعنی چقدر از دغدغه بوده واقعا، چون مثلا موضوع بازارم هست، دیدن غربی، نمایشگاه بیرونی هم هست، این موضوعات هم هست و این چقدر واقعیت شخصی خود شما بوده، دغدغه بوده کارای شما؟ وقتی که من پا به هنر گذاشتم، من شناختی از جامعه غرب نداشتم، شناختی از مخاطب غربی نداشتم. چیزی که برای من اهمیت داشته و اهمیت داره این هست که داستانهای واقعی، زیسته های خود ما باید منعکس شوند و بعدها با
سفرهایی که در جریان نمایش این کارها برگزار شد، سفرهایی که داشتم، من متوجه شدم که چقدر تصویر از ما زیاد ساخته شده بدون از اینکه خود ما خواسته باشیم و چقدر خالی بوده جای صدای خود ما، تصویرهایی که باید خود ما خلق می‌کردیم و از خود ما سخن می‌گفتیم و متفاوت بودن. ما چیزهایی که میگیم واقعی هستن و بسیار یعنی متعهدانه هست، صادق هست با احساس خود ما، در حالی که چشم دیدهای بیرونی بسیار سرسری هستن، یعنی به عمق موضوع کمتر داخل شدن اینا. و در کنارش داستانهایی که تعریف شده. خب نمیدونم اگر بتونم درست به این سوالتون پاسخ بگویم، ولی من چندین بار گفتم، باز هم تکرار میکنم که برای من موضوع اصلی ای بوده که این داستان ها باید گفته شون. حالا مخاطب غربی را من خیلی نگرانش نیستم، به خاطر از اینکه مؤثریت یعنی داستان ها که صادقانه از زبان ما خلق میشن باید کم کم بتونن جای داستان های قبلی را که اونو شنیدن به جای ما، داستان هایی که از به جای ما برای ما خلق شدن، یعنی می داستان ها اگر بتونه جای از اونا رو بگیره، هرچند تلخ، هرچند به حالت بسیار منفیش، ولی خب موضوعی هست که این را هم باید قبول بکنیم که این معضله، این مشکل مختص افغانستان نیست، فراتر از افغانستان تمام کشورهای جهان درگیرش هستن، چی از نظر تاریخی بگوییم، چی از نظر فرهنگی بگوییم، چی از نظر حق و حقوق اجتماعی بگوییم در جوامع غرب. شکل مشکل بدل میشه اما نفس مشکل یکی هست در واقع. پس نگران این نبودین که مثلا هرچند گفتین یک فاصله که داشتین از هنر روی این موضوع فکر کردین که دوام میرسیم، این که در اوایل وقتی شما خب نمایشگاه داشتین، رفتین کارهای شما بعد خیلی از کشورها نمایش داده شد، همین 20 سال در مجموع طوری بود که چیزی که یعنی غربی ها میخواست تبدیل شده بود، مثلا خود رنج درد از افغانستان، حالا دیگه کشوران برسورد ولی بیشتر مشخصا چون توجه در افغانستان بود و ما از افغانستان هستیم، تبدیل شده بود به یک محصول زیبایی شناسی، محصول فرهنگی یا محصول بازار. اما درد و رنج به بازار خیلی خوب چلیش داشت، خیلی خوب میچلید. یعنی نگرانی از او زمان بودین شما یاد که خب این کار من میکنم، دغدغه شخصی من میآیم، من میخوام نگیر حرف خود بزنم، اما این در بازار تبدیل میشه به محصول مثلا زیبایی شناسی، اما در درون ما درد میکشیم و این درد ما بازار داشت. من شخصا در کارهای خود از برقه خیلی کم استفاده کردم. چرا؟ به خاطر که برقه نماد مخاطب غرب هست از سوژه افغانستان و این سمبول را در همون اوایل من دوست نداشتم، به خاطر که تصویر بی نهایت منفی از افغانستان خلق میکنه و برقه چیزی هست که زن افغانستان را مخفی میکنه، یک دیواری هست که هیچگاهی اجازه نمیده که مخاطب غربی از این دیوار عبور بکنن و سوژه پشت سر را ببینن. اما در کارهای من اگر ببینین تمامشان با وجودی که سیاه‌وسفید هستن از زیسته ها صحبت میکنن، داستان های خیلی خصوصی را عام میسازن، اما همزمان قدرتی را در خود دارن، همزمان یک سوالی را در خود پنهان کرده که اینمی شناخت خود من از خودم و جایگاهی را که من خودم برای خود در نظر دارم ایره انعکاس میده و در نهایت باعث میشن اینا که با وجودی که من از تلخی های زندگی قبلی، از زیسته ها، از تمام از اینا صحبت میکنم، ولی همزمان نمیتونم هیچ مخاطبی خود امروزی مرا که به عنوان سوژه در اونجا هستم من نادیده بگیره. پس با اون لحاظ با وجودی که این کارها در مورد خشونت ها صحبت میکنه اما خشونت را هیچگاهی مستقیم نشان نمیده، به حالت بسیار ترکیبی از تاریخ هنر، ترکیبی از شعر، ادبیات، ترکیبی از افکار خود من هست که امروز به عنوان سوژه روبروی مخاطب قرار گرفته
و اینا نباید نادیده گرفته شد و پیشم نیامده که خیلی مخاطب غربی از کنارش ساده گذاشته باشه. اما چیزی که بیشتر رنج آور بوده برای من این که مخاطب غربی خیلی زیاد متاثر است، الهام میگیره از عکس های از هر 10 تا زن افغان 7 تاش در برقه آبی نشان داده شده و در جریان نمایشگاه بیشتر از این که مثلا دقت بکنن روی عنوان، دنبال از این باشن که مثلا این عنوان در مورد چی چیزی صحبت میکنه و در اونجا سوالی که راجع میشه که تو در افغانستان برقه پوشیدی خودت چطوری از حسش؟ خب این سوالا هست، اما کسی که خودش تسلط داشته باشه روی موضوع فمینیسم، روی موضوع زنان، روی بحث جندر در قسمت‌های مختلف و تخصص هنری داشته باشه خیلی راحت ارتباط برقرار میکنه با این کارها و ایره میتونم بگویم که جدا هم نمیشه به مخاطب غربی و مخاطب شرقی. فکر میکنید اگر نام افغانستان در اینطوری بگم که از زیر نام افغانستان اگر کارشون نمایش داده نشه و عنوانی که نتیم که مجموعه یا یه هنرمند از افغانستان هست، باز هم کار شما همون تفسیر داره، همون گویای همون موضوع هست بدون نام پس زمینه افغانستانی یا از افغانستان مخاطب غربی فکر میکنین با رابطه برقرار میکنه؟ امیدوار هستم. یک رویا هست برای خودم. امیدوار هستم اون روز برسه که نمی مرزهای جغرافیایی برداشته شما و خود کار نفس موضوعاتی که در این کارها نهفته شده اینا موضوع حرف اول را بزنن به جای از اینکه ما جدا بکنیم موضوعات را و ربطشون بدیم به کشورهای مختلف. بس خیلی دوست دارم فکر کنم خیلی خوب باشه که سوال دیگه رو بکنم که دلیلی که چند سال دور بودین و سکوت کردین و کار نکردین در واقع هم میتونه امی باشه، همین نگاه نسبتا غربی، دید غربی نسبت به مسئله حالا هنر افغانستان، فرهنگ افغانستان. خب فکر میکنین چه فکر کردین در این دوره سقوط یا دوره دور بودن در کجا رسیده و این ذهنیت شما بعد که آمدین یک سری کارا رو خلق کردین، یعنی دلیلش همین بوده فکر میکنین؟ یک دفعه دیگه هم صحبت شده بود. ما براتون گفتم که برای من خیلی مهم بوده که صادقانه برخورد بکنم همراه مخاطب خود. من همیشه مخاطبم در افغانستان بوده، نسل جوان افغانستان. از طریق این کارها من خیلی تلاش میکردم که گفتمان ایجاد شود و اینمی گفتمان قطع شد در جایی. من خودم در اونجا نبودم و مخاطب من در اینجا نبود. مخاطب غربی بخوایم نخواهیم اونا خانش خود را در قالب اونم برقه های آبی در اونجا داشتن و در اینجا درست است که من هیچگاهی یعنی آدم خیلی اهل شبکه‌های اجتماعی نبودم برای مدت خیلی زیادی، حتی اینستاگرام را در اواخر جور کردم. کلا ساکت نبودم، کنفرانس های خیلی زیادی را داشتم. من صحبت کردم در مورد هنر در افغانستان. مثلا در سی وی من هست تعداد کنفرانس هایی را که در جریان سال 2015 زمانی که من در فرانسه رسیدم تا این اواخر را در این کنفرانس ها تا جایی که تونستیم ما در مورد در کتابخانه های مختلف، در نهادهای مختلف، در مورد ای که مثلا ما کی هستیم در واقع در افغانستان، زنان دستاوردهایشان چی بوده. مثلا خود من حالتی که خود را معرفی کردم، من حنیفه زنی از دوره پسا طالبان در افغانستان. هر چقدر شما تصورات اینمی تصویرهای زنان در برقه های آبی را ببینین، از هر 10 تا زن یکش، ولی نمونه واقعی زن افغانستان من هستم. رها بکنین اونمو تصویرهایی را که میبینن در رسانه ها و واقعا بیایم یک تکانی به خود بدیم، واقعیت ها را ببینیم به جای از اینکه ذهن ما خیلی زیاد پر شود از معلوماتی که با ترم های خیلی سیاسی گره خوردن و در رسانه ها هر روز به تکرار پخش میشن. خب و دور بودن از اینکه چرا ما از هنر دور ماندم. خب مهاجرت به نحوی
دغدغه‌های خود را داره. وقتی که مهاجر میشی باید از اول زندگی رو شروع بکنی و در شروع کردن زندگی در صحبت‌های قبلی هم در موردش گفتیم که مثلا استقلال برای من خیلی زیاد اهمیت داشته. ای که من استقلال مالی خود رو داشته باشم و هیچگاهی وابسته نباشم. در موقعیتی که قرار داشتم جدا از این موضوعی که من مخاطب خود را از دست دادم، موضوعی که من باید استقلال مالی خود را حفظ می‌کردم و دوباره میتونستم روی پای خود ایستاد شم در محیط جدید، در کشور جدید. و ای که من قسمت خیلی زیادی از وقت خود را گذاشتم روی یاد گرفتن زبان فرانسوی. خب تمام از اینا وقت میگیرن و ای که خوانش مخاطب غربی عموم رو من در نظر میگیرم، کسایی که مثلا در کار هنری هستن و آدمای با تجربه در بخش هنر هستن. جدا از اینا مثلا روزهایی که در گالری هایی که من نمایش داشتم، در روزهایی که ورود برای عموم آزاد بود، کسایی که می آمدن بیشتر یک نوع برخورد ترحم‌آمیز داشتن و این برخورد ترحم‌آمیز برای من زجردهنده بود. و بعد از او کم کم به این نتیجه رسیدم که زنان افغانستان خیلی هایشان سوژه هستن در اونجا. او سوژه دیگه من نیستم. من مثلا خودم چشم دید خود رو ندارم. من به نحوی حس ترس داشتم از این که من خودم اخبار افغانستان رو از طریق رسانه ها دنبال میکردم و رسانه ها برخورد بسیار سیاسی دارن با بسیاری از موضوعات، با بسیاری از مشکلات و نمیخواستم من خودم کسی باشم که به جای از این که مثلا تکیه بکنم، اتکا داشته باشم روی معلومات درجه اولی که از خودم میآید به معلومات درجه دومی که از رسانه ها من میگیرم. این موضوع برام قابل قبول نبود و بسیار وقت گرفت ما با این موضوع کنار بیاییم و دوباره بتونم راه خود را پیدا بکنم. موضوع دوم، مثلا من از نظر هنری در جاهایی که ساکن هستیم این هم نقش خود را داره. در جاهایی که در شهری که ساکن هستیم، مثلا من انتخاب کردم که در شهر بوردو زندگی بکنم. بوردو در کل شهری نیست که خیلی رابطه خوبی با هنرهای معاصر داشته باشه، برعکس پاریس، برعکس شهرهای بزرگ دیگر فرانسه. و در موقعیت زمانی که من بودم و کار رسمی من ایجاب میکرد که من ساکن باشم و از او طرف هم این معضلات درونی با خودم حل نشده بود، تصمیم گرفتم که دور باشم. یعنی این تعهد را میخواستم، این صداقت را میخواستم با خودم و با هنرم داشته باشم و میترسیدم از اینکه یک روزی پشیمان شوم و این حس را داشته باشم که من از نام زن افغانستان برای شهرت خودم استفاده میکنم. این چیزی نبود که مثلا یک ارزشی هست که من همیشه میخواستم حفظ بکنم و این ارزشش بیشتر از هر چیز دیگری بود. موضوع تعهد یاد کردین، خیلی برای من جالبه که نظر به شرایطی که کشور ما داره و داشت، حالا نسل ها همین مسئله روبرو هستیم، خشونت، جنگ، نسل به نسل. چقدر فکر میکنین که موضوع تعهد در شرایط افغانستان مهم بود برای همه، مثلا به عنوان هنرمند، حالا جدا از مسائل سیاسی، فرهنگی، مدنی، هر که در جایگاه خود چی کار کردن نکردن حالا خب بماند، ولی به عنوان هنرمند چقدر برای شما مهم بودی؟ مثلا یک دغدغه شخصی، تجربه شخصیه، ولی یک دغدغه عمومی هم هست، جامعه هست، کشور هست، شرایط هست که خیلی از کشورهای جنگ زده دیگه هم هنرمنداش خیلی احساس مسئولیت میکردن، کار خلق میکردن، اعتراض میکردن، صدای خود بلند میکردن. شما به عنوان زن فکر کنید چقدر مهم بود تعهد در همین 20 سال، حداقل 20 سالی که گذشت؟ در 20 سالی که گذشت من همیشه 10 سال آخرش رو در نظر میگیرم، به خاطر که 10 سال اولش 10 سالی نبوده که ما مثلا خیلی روش، درست است که اصل سنگ بنا در 10 سال اول گذاشته شده ولی نتیجهش در 10 سال دوم قابل دید بوده. ولی این موضوع رو خیلی خلاصه بگویم که اونم قدر مهم بوده برای من
که باعث شده که من 10 سال از کل فضا دور باشم و اینکه اهمیتش برای دیگران چگونه بوده ای فکر نمی کنم بتونم جواب خاصی داشته باشم. ولی در افغانستان چیزی که همیشه برام آزاردهنده بوده این هست که تعهد برای اکثریت اصلا معنا نداره. در درون فرهنگ افغانستان اگر نگاه بکنیم، فرزندانی که از خانواده ها به مکتب فرستاده میشن با یه امید فرستاده میشن که اینا کلان شون و بتونن به درس بخوانن و به وطن خدمت کنن. خدمت کردن به وطن روزی که اینا از دانشگاه فارغ میشه، ای که یک پست کلان دولتی داشته باشه، که چند تا بادیگارد داشته باشه که از نظر اجتماعی شیک به نظر بیاد. و اینمی حس که متاسفانه در موردش کمتر صحبت میشه، اما خیلی کم هست در بین مردم افغانستان کسایی که واقعا به دور از اینمی کبکبه و دبدبه ای که در چشم مردم خیلی حساب شون، با بادیگاردشان حساب شوه و موتر دولتی زیر پایشان باشه و اینا، واقعا دنبال سواد برای سواد باشن. جامعه هنری را خب بخشش هست. در بخش جامعه هنری در افغانستان، خب من خیلی کم در افغانستان بودم، فقط 3 سال. در اون 3 سالی که من کار کردم، در صحبت قبلی ما روش گفتیم که مثلا ما 2 تا نسل طرف بودیم، نسل بسیار سنتی و نسل جدید. برای نسل جدید خب مثل خودم برای خیلی از همکارا دغدغه بوده که نمی تعهد را ما داشته باشیم، اما فضا جو عمومی پروژه‌ای بوده همیشه و نفس پروژه‌ای بودن اینمی فضا باعث میشه که تعهد جای واقعی خود را نداشته باشه. و در کنارش برای کسایی که مربوط کمتر دسترسی داشتن به پروژه ها، به فندهای موجود، اونا امکان ازی که مثلا خلق بکنن، کارهای هنری خود را داشته باشن، تحقیق بکنن، خب امکانش کمتر بوده. نمیفهمی در کل سوال سختی هست برای من، ولی برای شخص خودم من میتونم بگم که در این جریان یک ارزشی بوده که نتونستم در هیچ حالتی، چی در زمانی که کارهای پروژه‌ای در کابل در نهادهای مختلف اجرا می‌کردیم، در اونجا مثلا من هیچ کاری را با استفاده از پروژه خلق نکردم. کارهای من همیشه کارهایی بوده که مثلا بودجه اصلیش از معاشی که از کارهای تدریسی خود داشتیم می آمدن این کارها ایجاد شدن. ولی خب برای خیلی از هنرمندان دیگر در نظر بگیرن، در قالب این ورکشاپ ها کارهای زیادی خلق شدن. چقدر اینا انعکاس دهنده موضوعات واقعی بودن و چقدرشان واقعا با استفاده از نماد برقه خلق شدن تا راحت‌تر در بازارهای جهانی خرید و فروش شوند. پس فکر می‌کنی اینجا که رسیدیم، فکر می‌کنی موضوع پروژه سازی در افغانستان یک رقم ضربه هم زده، یا مثلا فکر می‌کنی اگر اونا نبود امروز یک هنرمند هم خلق نمی‌شد، یا هنرمند اگر خلق شده هنرمندی نیستن که تعهد داشته باشن؟ یعنی پروژه سازی یا همین ورکشاپ ها، پروژه های خارجی، مخصوصا در بخش هنری فرهنگی، یعنی پروژه میگه چرا هم خود پروژه چه خب هم مثبت هست این پروژه سازی، هم منفی هست. مثبتی که خیلی هایی که با استفاده از این ورکشاپ هایی که در قالب پروژه ها اجرا شدن فرصتی شد تا هنرمندان بین‌المللی در افغانستان رفت آمد داشته باشن و نسل جوان با اینا در ارتباط قرار بگیره و یاد بگیره، راهشان باز شد به هنر. و هم منفی بود به خاطر از اینکه بعد از اینکه هنرمندان رشد میکردن خیلی راحت بعد از جریان یک تعداد مثلا آتلیه ها و اینا پا به عرصه هنری نگذاشتن، ولی بعد از او چی؟ بعد از او بدون فند و پروژه ها دیگر کار هنری نبود. خب نکته مثبتش این هست که مثلا هنر معرفی میشد ولی بعد از فند دیگر نبود، بعد از ختم پروژه، و بسیار مشکل بود برای کسایی که واقعا به معنای واقعی کلمه میخواستن هنر را برای هنر پیش ببرن، بتونن مستقلانه کارهای هنری خود را هم خلق بکنن و هم بتونن درآمدی داشته باشن که خودکفا باشن.
و دیگه ای که فکر میکنم این پروژه ها، آره شما یاد کردین از اینکه خب خیلی آدم ها تبدیلشون به هنرمند و به عنوان در قالب پروژه کار کردن اینا. و اگر فرض کنیم که یعنی بومی سازی شما که استاد دانشگاه هم بودین و کسای دانشگاه هایی که مثل تولید هنر میکنن، دانشگاه هنری تولید فرهنگ میکنن، مثلا دانش تبادل به یک نسل دیگه همش از تجربه های استادا میرمه. بعد فکر میکنیم که اگر پروژه هم بود، خودی دانشگاه یا سیستم آموزشی توانایی رو داشتن که بتونن مثلا و شما هم قصه کردین در بخش اول از تجربه دانشگاه هم حتی، و بله. خود اینا توانایی داشتن اگر پروژه اینا نم بودن یک هنری نه خیر. به آدم میداد خب امروز. مشکل دنیمی هست. مشکل ای هست که خب برای از که زندگی روزمره پیش بره، هر کسی بتونه منبع مالی لازم را داشته باشه برای خلق هنر. خود هنر در افغانستان جایگاه خود را نداره غیر از هنر قبل از دوره دیجیتال، مثلا نقاشی، تهذیب، گرافیک به حالت بسیار سنتیش، اونا جایگاه خود را داشتن کم بیش. اما هنر معاصر، مثلا من اگر در نظر بگیریم هیچ پروژه‌ای در افغانستان نمی بود، هیچ نهادی نمی بود، و مثلا من به عنوان کسی که در دانشگاه کابل کار میکردم، با اینمی درآمدی که از اونجا داشتم، خب دانشگاه کابل درآمدش خوب بود واقعا، اما در نظر بگیریم کسای دیگری که مثلا با معاشات بسیار پایین کار میکردن، آیا واقعا امکان داشت که با اینمی درآمد بسیار محدود هنر همزمان پیش میبردن؟ اگر در کشورهای دیگر باشه می بود، خب میتونستم بگم یقینا پیش میرفت. ولی در افغانستان متاسفانه، در افغانستان اونم زمانی که پروژه نباشه و انگیزه کافی هم از بین میره همراهش. خب اینمی ضعف را ما داریم، اینمی مشکل را ما داریم که در کل در فرهنگ ما هست که همیشه باید یک چیزی باشه که به خاطرش ما تلاش خود را بکنیم، خلق بکنیم اینا، و اونمو چراغ سبز اگر نباشه همه چیز خیلی کند میشه. و برای هنرمندان به خاطری که دغدغه مالی دغدغه بسیار بزرگی هست، خب ما در ارتباط نبودیم با خیلی ها، ولی به صورت عموم اگه در نظر بگیریم، قشر هنرمند بدون اتکا به پروژه های موجود در دوران جمهوریت افغانستان قشر بی‌نهایت آسیب پذیر بودن از نظر مالی. و یک چیز دیگه هم که در این بحث سوال میه که خود پروژه ها یک نوع یک چیزی رو به افغانستان آورد، یک چیز بیرونی به نام هنر معاصر آورد مثلا، و این داخل جامعه مشه که هیچ زیربنای محکمی نداره، بنیادها از بین رفته، فرهنگ از بین رفته، خیلی جا در جنگ ها نابود شده. و فکر بعضی همین اعتقاد دارن که اگر میتونست به جای آوردن هنر معاصر که یک چیز جدید کلا شد هنرمند، در 20 سال هنرمند معاصر تولید شد، ولی بومی سازی نشد که همون داشته هایی که داشتیم رشد میدادن. در چی فکر میکنی خودت؟ یعنی یک چیز وارداتی آمد در جامعه ما و بعد شدیم هنرمند معاصر، و خود هنر معاصر یک کلمه هست که جامعه ما با او زیاد برای فهم ما، برای درک ما با او اصلا نمیدانیم چی هست دقیقا. مخصوصا که شما هم داخل سیستم آموزش های دانشگاه هم بودین که با این چالش مطمئنا روبرو بودین شما. جوابی ندارم برای این سوال، یعنی واقعا نمیتونم هیچ جواب بدم، به خاطر از اینکه درست از هنرهای معاصر ما پروژه های، یعنی یک پروژه‌ای که از طریق آلمان بود، کاسل یا چی، در باغ بابور افغانستان، فکر میکنم شما هم شرکت داشتید در اون پروژه. داکیومنت ها که بودن که داکیومنت ها مثلا به این نمایشگاه ها در افغانستان برگزار شد. در اون زمان من در افغانستان اصلا نبودم و صادقانه بگویم که من هیچگاهی نگاه نکردم که واقعا چی بوده موضوع چگونگی که چطور به افغانستان آمده و چطوری انتخاب شدن هنرمندایی که اهل افغانستان بودن، مخاطبان کی بودن و اینا. مخانش خاصی از اون نداشتم هیچگاهی و دور بودیم. ولی با این قسمت حرف در قسمت مثلا خودم و بسیاری از همکارایی که در کشورهای دیگر درس خواندیم، هنر معاصر را آموختیم و دوباره آمدیم به افغانستان، من شخصا خودم به عنوان یک چیز وارداتی نگاه نمی کنم، به خاطری که ما از
افغانستان بودیم، حتی شکلگیری اینمی زبان برای من حالا کمتر، ولی خود شما مثلا در مکتب معرفت شما شروع کردین بدون از اینکه ما دسترسی به معلومات هیچ هنرمند خارجی داشته باشیم، هنر را شما از اونجا آموختین. استاد شیرالی رو در نظر بگیریم، استاد راهی رو در نظر بگیریم، مثلا در گالری مکتب معرفت اساتید بعدی که می آمدن خیلیشان کار کردن، حتی تپ و تلاشی که محصلین دوره های مختلف در دانشگاه کابل داشتن، اینا خیلی هایشان تپ و تلاش داشتن از طریق حتی اینمی برنامه های پروژه‌ای فقط یاد بگیرن و دنبال راهی بودن که بتونن خودشان رو تثبیت بکنن و جایگاه خود رو پیدا بکنن و میدونستن که علاقه به هنر دارن. در این قسمت من این را به چشم یک چیز وارداتی نگاه نمی کنم، اما ضعف‌های خود را داشته، یعنی حالت پروژه‌ای بودن خیلی از این برنامه‌ها و مو میزانی که سود خود را داشته، ضربه خود را هم زده به نیمی بدنه هنری. و فکر من خودم بعض وقتا پیش من سوال هست، همین تو برای خودت چی فکر میکنی که فعلا بعد از مثلا حالا شما که وقت‌تر از افغانستان بیرون شدین، خیلی از هنرمندای دیگه هم 2010 و بعد 14 اینا بیرون شدن و میبینیم بعد از 21 هم خیلی هنرمندا بیرون شدن، اما خیلی از اینا مثلا تغییر رشته دادن یا نتونستن در جامعه خود وقف بدن یا همون کارهایی که میکردن نتونست، کارهای هنری یا تغییر رشته داده یا دانشگاه خوانده یک وظیفه دیگه گرفته. و خود شما هم گفتین چند سال درگیری همین جابجایی بودین در کشور جدید و دلیلش همین پروژه سازی میدانین که بنیادی کار نشدن همین پروژه ها بودن که ما به عنوان هنرمند مثلا نتونستیم راه رو در هر کشوری که بریم فرق نمیکنه هنرمندیم دیگه، خب بالاخره و کار میکنیم. دلیلش میتونیم همین را بگیم یا نه؟ پروژه سازی فکر نمی کنم به خاطری که مثلا در اینوی معضله در فرانسه اگر در قسمت روانشناس ها در نظر بگیریم، سالانه روانشناس خیلی زیاد فارغ میشه از دانشگاه، اما خیلی هاشون کار نمیکنن. میبینیم در فرانسه روانشناسی که در بیمه کار میکنن، میبینیم روانشناسی را که به عنوان کارمند اجتماعی کار میکنن. این تنها یک معضله ای نیست که ما در بخش هنری در نظر بگیریم. و چیز دیگه ای که من فکر میکنم لازم است در موردش صحبت شود اینه که هنر کمتر به عنوان یک کار در نظر گرفته میشه، کاری که باید تبدیل به یک منبع ثابت درآمد شود برای از اینکه زندگی بتونه روال عادی خود را داشته باشه. از هنر ما در این جوامع کمتر و در افغانستان بیشتر به نحوی یک اسطوره جور میکنیم که یک چیز خیلی خاصی هست، در حالی که متفاوتی نمیبینم بین کار هنرمند و کار یک نویسنده و کار یک معلم کاری را که انجام میده تأثیر گذاریش به مراتب بیشتر از یک اثری هست که من به عنوان یک هنرمند خلق میکنم. از نظر زمانی تأثیر حرف یک معلم روی تمام زندگی یک انسان و نسل بعدش هست و به اون روال مثلا اون صحبتی که من از طریق هنر در قالب یک تابلو میکنم و ماندگاریش هست روی چندین تا نسل. به او اساس اگر اینمی اسطوره‌زدایی را در موردش صحبت شود در بحث هنری و به هنر به عنوان یک کار نگاه بکنیم که زندگی روال عادی خود را داشته باشه، به این نتیجه میرسیم که خب بالاخره ما تنها دغدغه ما هنر نیست برای اینکه بتونیم زندگی خود پیش ببریم. مثلا ما در نقش هنرمند درست از تحصیلات من هنری بوده، ولی بعد از اینکه من از دانشگاه فارغ بشم من باید یک کار داشته باشم. من نقش مادری خود را دارم. من به عنوان عضوی از خانواده برای اینکه در زندگی پیشرفت خود را داشته باشم من باید کاری داشته باشم. و آیا اینمی هنر میتونه پاسخگوی نیازهای مالی فرزند ما باشه؟ پاسخگوی نیازهای مالی خانواده ما باشه؟ اگر نمیتونه راه حلش چی هست؟ و این سوالی هست که چه در افغانستان، چه در بیرون از افغانستان، چه برای هنرمند خارجی، چه برای هنرمند افغانستانی، برای همه مطرح هست. متاسفانه در فرانسه هنرمندانی که مربوط قشر خیلی آسیب پذیر جامعه میشن. چرا؟ به خاطر کارشون هنری هست، کمک ها خیلی محدود هست، خرید و فروش خصوصا در سالهای آخر با تغییر استراتژی کشورها بعد از جنگ اوکراین تغییر میکنه
و با تغییر از این چیزا تمام فندها محدود میشه. وقتی محدود شد، ما در یک از ورکشاپ هایی که کار میکردیم که مثلا همه چیز یک انتخاب است، خب اولین کاری که میکنیم ما بودجه بخش فرهنگی رو کم میکنیم، بودجه بخش نظامی رو زیاد میکنیم. وقتی که زیاد میشه، خب چقدر از این هنرمندا دوباره بیشتر میشه حالت آسیب پذیریشون. و در اینجا هم مثلا کسی که از کشور دیگری مثل افغانستان میه، خود به خودی ما این آسیب پذیری رو داریم که ما به نحو یک معلولیت موقتی داریم که زبان را درست صحبت نمی کنیم و بعد از تا دوباره وقت بگذاریم ادغام شویم و دوباره بتونیم زندگی رو روی پایش ایستاد بکنیم. خب در بخش هنرمندا کمتر روش صحبت میشه متاسفانه، به خاطر که هنر خیلی کار اسطوره‌ای هست. متاسفانه در افغانستان، خصوصا هنرمند افغانستان باشی دیگه فراموش میکنن، اصلا روش صحبت نمیکنیم، تبدیل به یک تابو میشه، در حالی که یک واقعیت زندگی هست. بیایم قبول بکنیم که وقتی که از جایت بی جای شدی دیگر صاحب خانه نیستی، دوباره زندگی رو از یک خانه کرایه شروع میکنی. در آخر هر ماه باید کرایه پرداخت بکنی، در آخر ماه باید پول آب بدی، پول برق بدی، پول تمام نیازهای روزمره خود را بدی و حتی میخوای کار هنری خود را پیش ببری. کار هنری در افغانستان خیلی آسان تر بود، به خاطر از اینکه فند میگرفتی، یک پروپوزال نوشته میکردی، روان میکردی یک سفارتخانه ها، فندش بود و با امکانات خیلی کم کارهای آنچنانی خلق میکردی. در حالی که در اینجا تمام چیزها باید تصفیه شده، حالت تصفیه حساب خود را داشته باشه. مثلا تصفیه های مالی باید خیلی منظم باشه و تمام از اینا هزینه بردار هست. به اون اساس فکر میکنم که مشکل است برای خیلی ها که کنار بیاین و لازم هست که اول باید از نظر مالی روی پای خود استاد شوی تا بتونی هنرمند خوبی باشی که راحت‌تر بتونی تعهد را در قبال کار هنری خودت داشته باشی. از موضوع بحث مارکت که گفتی، موضوع اقتصادی که گفتی، درآمدزایی از هنر اینا رو گفتی، یعنی حداقل اگه ما میبینیم درست در تمام جهان این معضلی که خیلی بزرگی، مثلا مسئله اقتصادی هنرمند با فروش با چیز نمیتونه کار، کمتر هنرمندی از سر پای خود استاد شده باشه، کم مثلا با آن هم این افغانستان هیچ مارکت نداشت جز همون فند یا پروژه محدودی که بود، او هم خیلی نبود. او بستگی داشت که اگر زد و بند داشته باشی، پروپوزال بلد باشی، 4 تا آشنا رو بشناسی. اما متاسفانه در 20 سال هیچ فرهنگ فروش آثار صورت نگرفت. یعنی این کمبود خب هم خودتان مثلا همین سوال را راجع کنم به خودتان، میشناسین آیا هنرمندی را که بدون خرید و فروش با یک نهاد خارجی یا یک گالری خارجی یا نمایشی در خارج از افغانستان از خود افغانستان با کار هنری خود درآمد داشته باشه، جدا از پروژه ها؟ میشناسین خودتان کسی را؟ بستگی داشت، بازم گفتم که اون خارجی بود، نمایشگاه بیرونی بود، اینا بود. ولی در خود فضای افغانستان، چون ما اگر مثال بزنیم کشورهای همسایه را مثال بزنیم، حتی اروپا هم نه، در کشورهای همسایه حداقل من که حتی از دانشگاه فارغ شدم 4 تا آدمی بود که کار مرا بخره به عنوان دانشجو که من باعث شدم تشویق شدم و بعد از مثلا تیسیز یا پایان نامه خیلی آدم های دیگه هم بود که مثلا همین کارو میکردن، فارغ میشدن، استودیو میگرفتن، کار تولید میکرد، یک حالا مارکتی بود که بتونه هنرمند چرخه روزگار خود بچرخانه و تبدیل شه به یک هنرمند قدم به قدم پیش بره. ایران هم مثلا تا جایی که میدنیم مارکتی داخلی وجود داره که خودشان بچه هنرمندا کار میکنه در هر سطح، برای هر سطح همون متقاضی وجود داره. همون مسئله خود فرهنگ هم هست دیگه که در جامعه ما وقتی موضوع امنیت بود، موضوع دیگه بود، جانی بود، اقتصاد، خب مارکت نبود دیگه. پس جدا از حالا بگذاریم جدا از چیز، جدا از من شاید بوده باشه ولی من شخصا اطلاع ندارم و فکر میکنم تا جایی که من شناخت دارم از هنرمندا، من نمیشناسم کسی را که مارکتی در خود افغانستان داشته باشه و از طریق نهادهای خود افغانستان تمویل شده باشه و درآمدی از طریق کارهای هنری خود داشته باشه. یک چیز دیگه هم که جالب بود که شما در یک مصاحبه یک جای خوانده بودم که گفتم اینو آرزو داشتین کارهای شما در افغانستان نمایش بخوره برای که مخاطب بیشتر داخلی بود.
و هیچ بله. راهی نتونستین که کار شما نمایش بخوره بنابر شرایط. چرا مثلا فرصت نشد، یا مثلا مسئله سانسور بود، مسئله چی دقیقا بود که نتونستین نمایش بیدین؟ چی باعث شد نشد؟ من فقط نمایش دادم در افغانستان، ولی بیشتر در قالب پروژه هایی که همراه چشم سوم کار میکردم، مثلا در سفارتخانه های مختلف، که این برم جای تاسفم بود تا حد زیادی، چرا که خود کارهای هنری مرا از فضای هنری، از گالری، از کتابخانه، از اینمی فضای فرهنگی به داخل یک سفارتخانه می برد. فکر میکنم که این کارها در جای درستی نبودن، ولی خب از دو طرف دغدغه مالی خود را داشتم. مجبوریت یک هنرمند جوانی که با در عرصه فرهنگی میگذاره در افغانستان. از طرف دیگر مثلا در انستیتوت فرانسه من یک نمایشگاهی داشتم، ولی موضوعی از این که چگونه قشر سنتی در افغانستان میتونستن عکس العمل نشان بدن در قبال در مواجهه با زنی که از بدن خودش عکس میگیره تا نرم های بسیار مقدس فرهنگ اجتماعی را نقل میکنه، و اینمی حس امنیتی که لازم بود، ضمانتی که لازم بود که من امنیت خود را دارم، او را من هیچگاهی نداشتم. به اون و لحاظ یعنی فکر میکنین سانسور هم وجود، حالا موضوع کاری شما باعث شدی موضوعات باشه، و دیگه ای که شما در دانشگاه هم بودین با اون سیستم، با آدم هایی که در دانشگاه تعریف کردین، یعنی سانسور هم پس وجود داشت تا حدی را مثلا، و هیچ من گاهی باعث شد بیشتر که شما جدا از اینکه نمایش نتین یگان کارم نتانین یا خلق هم نتانین، کدام موضوعی خاصی بوده باشه که باعث شده باشه خلق نشه یا نه؟ من کارهای خود را خلق کردم تا حد زیادی، ولی خودسانسوری همیشه همراهش بوده در افغانستان بنابر موضوعات امنیتی. بعد چقدر بحث شد کارهای خود شما، یعنی حالا ما میدونیم که او وقتا شما فضای مجازی ما نبودین، رسانه هم نبود، مثلا در رسانه ها برنامه هنری نداشتیم. جدا از او چقدر بحث شد در بین مثلا عکاسا، هنرمندایی که حداقل بودن چارچوب این کار میکنن، هنر معاصر کار میکنن، نقد، بحث، صحبت درباره کار شما هیچ جایی شد، جایی در کابل یا افغانستان کدام؟ نه خیر. در مورد این چی؟ کارها به دو دلیل. یکی مثلا منتقد عکاسی هنری نبود در او برهه زمانی که من در کابل کار میکردم، یا اگر بود من نمیشناختم. کسایی که منتقد عکاسی بودن تخصصشان عکاسی فوتوژورنالیسم بود، و من به عنوان کسی که با نیم استایل کار، شیوه کاری خود تازه برگشته بودم به افغانستان و کم کم شروع کرده بودم این کارها را نشان بدم، من بیشتر خودم روی کارهایم صحبت میکردم و صحبت هایی که از دیگران میشنیدم بیشتر، که جالب است اینا مثلا یک شیوه کاملا جدید است در افغانستان ما قبلا نداشتیم، یا مثلا این رقم برخورد جمله ها بود که میشنیدی، ولی نقدی که تخصصی بوده باشه نخیر. چقدر تاثیر داره فکر میکنین داشتنی رسانه مخصوص هنر یا مجله یا منتقد بر رشد هنر یا هنرمند، چقدر تاثیر داره فکر میکنین؟ خب یکی وجود رسانه مربوط هنر هست، یکی وجود مخاطبی که تعقیب کنه اینا را. خب موثر هست. مثلا در دانشگاه کابل کاش میشد دسترسی داشت، ما میتونستیم دسترسی داشته باشیم به یک مجله منظمی که از فعالیت‌های هنرمندان معاصر موضوعاتی را نشر می‌کردن. نداشتیم. جاش خالی بود. ولی خب در کل طرف از رسانه‌های اجتماعی صحبت کردیم، ما خیلی طرفدار رسانه‌های اجتماعی نیستم. از یک طرف خودم مثلا یک شبکه اینستاگرامی رو دارم که جدیداً درستش کردم و یک سلسله عکس‌هایی رو موندم، ولی
اگر بگویم که مثلا خیلی طرفدارش هستم، نه خیر، به خاطر که حتی اگر دقت کرده باشیم، دفعه قبلی روی عکس ها صحبت شد، گفتم من کسی هستم که حتی از خودم به اندازه که باید بگردم تا بتونم یک پروفایل از خودم پیدا بکنم، یک پروفایل هنری یا یک پروفایل، و ای که صحبت شود در رسانه ها در موردی که این نمایشگاه اون نمایشگاه، به خاطر که متاسفانه شبکه‌های اجتماعی یک تصویر اشتباه ارائه میکنن و یک نوع توهم ایجاد میکنن در مورد از اینکه ما میدانیم در مورد این هنرمند. من فکر میکنم که بیشتر از شبکه‌های اجتماعی وجود وبسایت، وجود مثلا نشریه های هنری موثرتر هست، و این نشریه های هنری که حالت تخصصی با تمام جزئیات، با یک دید هنرمندانه بتونه بپردازه به این موضوعات. یک چیز دیگه هم که در دورانی که شما آموزش میدادین دوران دانشگاه، هرچند گفتین خب یک سری سیستم بود که مجبور بودین از طرف دانشگاه داده میشد که مطابق سیستم اونا درس میدادین، و از یک طرف دیگه هم چیزهایی بود، ورکشاپ‌های شخصی هم بود، جاها، نهادها، جا مثلا چشم سوم و جای دیگه که شما همون دید نو، تجربه نوی رو که داشتین هم انتقال بتین برای بچه‌ها، برای نسل جوان حداقل بگم دیگه. بعد از شما دیگه هیچ کس نیامد که به عنوان یک عکاس معاصر، به عنوان یک عکاس مفهومی، حداقل از دورای شما یا بعد شما راه ادامه بده. یا شما آمدین مثلا در بیرون و در خود کابل کسی واقعا تا چند سال بعد نبود. ما وقتی 2017 کابل آمده و آنچنان نبود که یک تا دو تا پنج تا آدم باشه بگه ما یعنی دید نو یا عکاسی نو از این دوره ها یا از فلانی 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 یاد گرفتیم یا تاثیر گرفتیم. فکر کنید چرا رشد نکرد؟ چرا دید شما نتونست مثلا با وجود که تلاش کردین کار شما با آدم های خیلی بچهای نو، فکر میکنید چرا نشد؟ این یک سری آدم های نو نتونستن ایراد ادامه کار معاصره، اون عکاسی معاصره مخصوصا؟ من 2 سال تخصصی کار کردم. در قسمت اول شما گفتین که مثلا موضوعاتی از طرف دانشگاه کابل داده میشد که ما تدریس بکنیم. نخیر، هیچگاه این موضوع نبوده. من در صنف‌های خود کاملا مستقل بودم، تمام موضوعات درسی رو من خودم تهیه میکردم و تماما موضوعاتی بود که روش تحقیق میکردم، مطالعه میکردم و سبک تدریسی مختص به خودم بوده. و در بخش دیگر من محصلین دانشکده هنرها را جدا از محصلین دیگر نمیبینم. تمام کسایی که در دانشگاه کابل میآیند دغدغه مالی خود را دارن. وقتی که از دانشگاه فارغ میشن اینا باید بتونن سر پای خود ایستاد شون و بزرگترین دلیلش رو من بیشتر دغدغه مالی میبینم، به خاطر که خصوصا بعد از 2014 فندها در افغانستان کم شد، فرصت های کاری برای عکاس ها کم شد، فرصت های کاری برای هنرمندان کم شد و خیلی ها اصلا ادامه ندادن. من مثلا نتیجه خیلی خوبی گرفته بودم از 2 سالی که تخصصی عکاسی تدریس کرده بودم، ولی من فقط 2 سال همراه از اینا بودم. اینا 2 سال دیگر رو باید خودشان میرفتن سر پای خود استاد میشدن. خیلی هایی که تانستن به عنوان عکاس های ژورنالیست وارد بدنه نهادهای مختلف شون سر پای خود استاد شدن، ولی خیلی های دیگر به خاطر از اینکه نتونستن کار پیدا بکنن در این بخش و هنر به تنهایی خلق اثرهای عکاسی با در نظر داشت امکاناتی که اونا فقط در کابل داشتن، حتی نداشتن دسترسی به یک پای کمره، بزرگترین دلیلی هست که مسیر تغییر داده شد و نخواهین راه ادامه. و از طرفی هم میتونیم بگیم که سیستم آموزش دانشگاه خود شما موقتی 2 سال زد نبودین، گفتین 2-3 سال کار کردین و هم قبل از هم دانشگاه بود و بعد از هم بود و همچنین که نهادهای دیگه هم کار میکرد. خب خود کل سیستم تاثیر داره برای رشد هنر دیگه، جدا از امکانات اقتصادی خود سیستم تاثیرگذار هست دیگه. حتما نبوده. منظورتون از سیستم چی هست؟ سیستم دانشگاهی، سیستم یک بنیاد اساسی هنر یا آموزش هنر کلا. یقینا که تاثیر خود را داره، ولی این نمیتونه جدا از شرایط اقتصادی اجتماعی باشه. اینا لازم و ملزوم هم دیگر هستن. هر چقدر سیستم عالی باشه ولی در اون طرف امکانات نباشه و اطمینان نباشه به خاطر آینده،
ای مثل یک ترازویی هست که یک قسمتش یک چیزی هست که میلنگه، توازن نیست در اینجا. توازن باید باشه که بتونه یک نفر پیشرفت بکنه در هر بخشی که انتخاب کرده. بعد اگه بخوایم عمومی مهم. بگیم درباره هنری که هنر معاصر، اگه جدا از عکاسی کل هنر معاصر چی فکر میکنین؟ چی در حالا 10 سال آخر گفتین و زمانی گفتین تقسیم بندی کردین و در کل و چی فعلی چی فکر میکنین درباره هنری که فعلا شکل گرفته به عنوان هنر معاصر افغانستان و هنرمندایی که کار میکنن؟ چی نظر داری؟ چطور هستن؟ چقدر چی نظر در کلی اگر بگی؟ آیا تانسته مثلا به عنوان آنچه هنر معاصر نامیده میشه همون باشه یا نه همون چیزایی که پروژه هایی که گفتیم، صحبت هایی کردیم، نقد هایی کردیم، مشکلاتی که ما داشتیم متفاوت ارائه میشه به عنوان هنر معاصر؟ خب یک تعداد هستن که بسیار متعهد، بسیار صادقانه کار میکنن، کار خود را ادامه میدن و تونستن جایگاه خود را به نحوی که باید تثبیت بکنن در این کشورها. ولی یک تعداد دیگر هستن که اینا در دام تصویری که جامعه غرب میخواد از جامعه افغانستان بسازه در ایدام افتادن و نمایش های خود را دارن، پروژه های خود را دارن. خب هر دوتایشان را وجود دارن. ما اینا رو بیشتر نه به عنوان یک جامعه هنری، به عنوان یک دیاسپورای هنری در نظر میگیرم. دیاسپورای هنری افغانستان قدرت خود را داره. در بینشان هنرمندایی هستن که خیلی پیشتاز هستن، در بخش بین المللی جایگاه خود را ساختن. ولی خب کسایی هم هستن که در رسانه های اجتماعی خیلی زیاد فعالیت دارن و کسایی هم هستن که مثلا یک قاب عکس را هرچند در جای مثلا خیلی عادی به نمایش میگذارن ولی تصورش قسمی هست که اسطوره واقعا از 7 خانه رستم گذاشتن. خب هر دوتایشون وجود داره. من احترام میگذارم به کسایی که نام نمیگیرم ولی تانستن از نظر به معنای واقعی کلمه جایگاه هنری را به عنوان یک هنرمند معاصر از افغانستان تثبیت بکنن در جامعه بین‌المللی. امروز اگر فکر کنیم بعد از سالها مثلا تجربه در قبل از آمدن شما در فرانسه یا بیرون و امروز چند سال بعد و دوباره آمدین کار کردین، جدا از هویتی که ما هویت قومی و مشکلاتی که در افغانستان داشتیم به عنوان هویت هنری برای شما مهم هست؟ چقدر دغدغه هست که به چه هویت برای غربی ها در جامعه غربی شناخته شوین؟ هرچند در بیوگرافی شما هزاره فرانکو آرتیست هست که مثلا هزاره هسته و فرانسوی هزاره ای. بعد هویت شما مهمه برای شما که مثلا به عنوان هنرمند شما رو بگه از افغانستان هستین، هنرمند افغانی هستین، هنرمند هستین، چی برای شما مهم هستن یا نه؟ ما برمیگردیم به موضوعی که خیلی وقتا کاش میتونستیم برسیم به روزی که اصلا لازم نمی بود که میگفتیم که این هنرمند زن هست یا مرد هست. در کنار اسم هیچ هنرمند مردی نوشته نمیشه که این هنرمند مرد از کدام کشور است. اما وقتی که در مورد زنها صحبت میکنیم همیشه میگیم که a woman artist from افغانستان، یک هنرمند زن از افغانستان، یک هنرمند زن از پاکستان یا از هر کشور دیگری. یک، این موضوع برداشته شود. دوم، اگر امکان می داشت که خب کار ما به عنوان هنرمند ایجاد گفتمان هست، ایجاد سوال هست، سوال هایی که مخاطب رو درگیر بکنه تا راهی بیرون شوه، راهی پیدا شوه برای برون رفت از مشکلات. چقدر خوب می شد اگر اینمی موضوع عام میشد و ما میتونستیم فراتر بریم از مرزهای جغرافیایی، ولی خب متاسفانه نیست. هویت موضوع اصلی کار ما هست. خب من نمیتونم در مورد هویت تمام مردم صحبت بکنم به خاطر که من زیسته های خود را در او بخش در یک قسمت خاص از این کره زمین در یک جغرافیای محدود داشتیم. من بناهن نمیتونم صداقت را با خود نداشته باشم که از اونجا صحبت نکنم. اما اگر
این موضوع اهمیتش بیشتر از این می بود که من یک زنی هستم از افغانستان، خیلی عالی می شد، ولی خب متاسفانه نیست. بعد همین مسئله باعث شده که بعض وقتا هویت باعث شده که یک سری فرصت ها را آدم از دست بده به خاطر هویتش، مهاجر بودن، حالا جدا از هویتش یا هرچی باشه، از افغانستان هسته، مهاجر هسته، و بعض وقتا بر نفع آدم باشه که خیلی از فرصت ها را به دست بیاره به خاطر همین هویت. برای خود شما اتفاق افتاده تا حالا؟ ولی زنی باشی از افغانستان که در مورد زن افغان صحبت بکنی، فرصت ها زیادتر است. بعد یک سوال دیگه پیشتر فرصت ها زیادتر است. بله. دیگه پای شما شنید میخواستم سوال کنم یادم رفت، ای که شما گفتین هم موضوع نگاه غرب به هم موضوعیت و استفاده از نام افغانستان، زن افغانی یا موضوعات افغانی یا چادری اینا صحبت کردیم و شما گفتید چند سال درست ورکشاپ داشتین، برنامه داشتین، فعال بودین، اما مستقیما دخیل خلق اثر نبودین و یک دوران زیادی بود. بعد گفتم این سکوت شما، این دور بودن شما، نتیجهش چی شد؟ یعنی چه تفاوت ایجاد کرد که شما بعد از یک مدت بیاین بیرون و یک سری کار انجام بدین؟ چه تفاوت ایجاد کرد برای خود شما؟ چی شد نتیجهش که دوباره آمدین و او دیدی نوی یا متفاوتی که شما فکر میکنید شاید متفاوته چی بود دقیقاً؟ به نظرم زود است به این سوال جواب بدم، به خاطری که من تازه شروع کردم. فقط یک سلسله اثری دارم که قرار است در سال 2027 به نمایش گذاشته شوند و لازم است که من با عکس العمل مخاطب را داشته باشم تا بتونم برگردم به این سوال. ولی چیزی که فعلا برای خودم فکر میکنم بیشتر حل شده هست این که قبلا ما این موضوعی که باید ساکت باشیم یا ساکت نباشیم اما کمتر درگیرش بودم شخصا، ولی حال فعلا فکر میکنم که به شدت از هویت ما، از ما انسانیت زدایی میشه و صحبت نکردن ما به مثابه نفی شدن ماست کلی. در بخش خودم من لازم میبینم که نبگم بینیم نفی شدن. ایره میتونم بگم به عنوان جواب بینیم سوالتان، ولی فراتر از او فکر میکنم یک ذره زود است. چند تا هنرمند نام بگی یا مثلا بگو برای ما که کارشون واقعا دوست داری و فکر میکنی کارشون خیلی خوبن و حالا چی به لحاظ مفهومی، چی به لحاظ بصری یا هرچی، چی هنرمندا، کدام هنرمندای معاصر افغانستان که فعلا هم هستن کارشون دوست داری؟ کی ها هستن؟ استاد شیرالی را خیلی زیاد تحسین میکنم. استاد شیرالی واقعا از کسایی هست که چه قبلا در کارهای دوران دانشجوییش، چه قبل از او زمانی که من شاگردش بودم در گالری معرفت و چه فعلا، اینمی استعداد خاص هنری را که دارم بسیار زیاد تقدیر میکنم و رادا اکبر. و به عنوان سوال آخر من شما پرسان کنم، خاص دیگران پرسان کردیم که اگر پرسان شد که حنیفه علیزاده به عنوان یک عکاس هنرمند جایگاه خود در کجای هنر افغانستان میبینی؟ من در موردش فکر نکردم. خب شاید در موردش فکر نکردم. قبلا وقتی که من به افغانستان برگشته بودم به من میگفتن که خب خیلی جایا استفاده میکردن اولین زن عکاس افغانستان که شیوه عکاسی معاصر را در افغانستان آورده، ولی اولین هنرمند افغان که عکاسی معاصر را در افغانستان یا پشت سر هویت زنی از افغانستان خلق کرده لیدا عبدل هست و خیلی هم برای من اهمیت نداره که اولین یا آخرین. برای مهم است که من تعهد خود را در قبال کارهایی که نشان میدم و تعهد خود را در مورد سوژه هایی که در موردشون صحبت میکنم بیشتر روی از اینا تمرکز خود را داشته باشم. بسیار عالی. پس در آخر اگر
حرفی داری یا گفتنی دارین که من نپرسیده باشم یا در ذهن شما باشه یا از پیش من رفته باشه یا هر چیزی؟ حرف آخر. من معمولا نمیگم که شما مثلا پیام برای نشر جواب بدین، نمیفهم از این خبرها چیز سوالای ژورنالیستی وطنی. ولی اگر حرف آخر اگر دارین، گفتنی دارین، خیلی خوشحال میشم بشنویم. حرف خاصی نیست. من فقط در قسمت آخر برنامه میخوام تاکید بکنم که مثلا در مورد هنر افغانستان، در اون 3 سالی که من در افغانستان کار کردم، درست است که زیاد نمایشگاه برگزار کردم خارج از افغانستان. من با مخاطب جوان، نسل جوان در افغانستان درگیر بودم. فعالیت‌های خیلی زیادی داشتم، ولی امروز برای من مشکل هست که فقط تمام فعالیت‌های هنری را که در ظرف 10 سال اخیر بین 2011 تا 2021 صورت گرفته، اینا رو خلاصه بکنم. به خاطر از اینکه من جدا از موضوع پروژه ها واقعا کار نکردم، آشنایی نزدیک با هنرمندان نداشتم در اونجا. به خاطر از او برای مشکل بوده، اما مشکل هست که در مورد از این موضوع صحبت کنم و یک خوانش خیلی خاص داشته باشم از جامعه هنری افغانستان. در کنار از او صحبت کمک طولانی شد. امیدوارستم که بیننده ها خسته نشده باشن. همین. نه خیلی ممنون. من بیننده ها شاید خسته نشه، برای که بعضی کامنت ها و پیام ها رو دریافتم میکنم و خیلی جالبه برای من. و بازم تشکر و خیلی لذت بردم واقعا. و تشکر از وقتی که دادین و سپاس. انشالله که ببینیم، باز پخش میکنیم دوستا و اینا کامنت ها و حتما سراغ شما و فعالا و دوباره در دنیای هنر خوش آمدین بگم دیگه بازم درست. تشکر. تشکر از شما. بخیر فعلا. باشید. بخیر باشید.